گام‌های ماژور بمولدار همیشه نزدیک‌ترین کلید به سمت چپ میشه 1/2 یا همون بمول. از نوت 2 تا این کلید میشه 1 یا همون سی بمول. از نوت لا تا سل میشه 1 یا همون نوت سل. الگوی ماژور از 2 تا ره 1، ره تا می 1، می تا فا 1/2، فا تا سل 1، سل تا لا 1، لا تا سی 1 و سی تا دو 1/2. گام دو ماژور رو قرار میدیم، به 2 قسمت 4 تایی تقسیمش میکنیم و آخرین نوت از قسمت اول میشه شروع گام بعدیم، یعنی فا ماژور. شاید اینجا براتون سوال پیش بیاد که چرا به جای لا دیез از سی بمول استفاده کردیم؟ برای اینکه در گام‌های دیاتونیک اجازه داریم از هر نوت فقط یک بار استفاده کنیم. گام فا ماژور سی بمول داره. به 2 قسمت که تقسیمش کردیم، سی بمول میشه آخرین نوت قسمت اول و شروع گام بعدی، یعنی گام سی بمول ماژور. به گام سی بمول ماژور یه می بمول هم اضافه میشه. پس گام بعدیمون میشه می بمول ماژور. در گام می بمول ماژور لا هم بمول میگیره. پس گام بعدیمون میشه لا بمول ماژور. حالا گام لا بمول ماژور یه ره بمول میگیره که شروع گام بعدی، یعنی ره بمول ماژور هست. در گام ره بمول ماژور سل هم بمول میگیره و گام بعدی میشه سل بمول ماژور. و در آخر گام سل بمول ماژور یه دو بمول میگیره که میشه آخرین گام بمولدار من، یعنی دو بمول ماژور. و در اینجا میبینیم که 8 گام ماژور بمولدار به دست اومده. قسمت بعدی گام‌های آنارمونیک و دایره پنجم ها رو یاد میگیریم. ممنونم دوست من که تا اینجای ویدیو همراه هم بودی. خوشحال میشم لایکم کنی.